آیا قیمت بیت کوین به 1,000,000 دلار میرسه یا نه؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که با هم بررسی بکنیم که آیا قیمت بیت کوین میتونه به 1,000,000 دلار برسه یا نه و چقدر زمان میبره که این موضوع محقق بشه. این روی تصویر که بر اساس قیمت طلا این موضوع رو مورد بررسی قرار بدیم. چرا؟ چون که طلا بزرگترین دارایی سطح دنیا هستش و اگر ما بخوایم بیت کوین رو یه مقایسه درستی براش داشته باشیم، باید با طلا اون رو مقایسه بکنیم. از اونجایی که همیشه بیت کوین به عنوان طلای دیجیتال داره شناخته میشه. اگر ما وارد سایت 8marketcap.com بشیم، میتونیم دارایی‌های مختلفی که در سطح دنیا هست و مارکت کپ اونها رو مورد بررسی قرار بدیم. همونجور که توی تصویر هم مشاهده می‌کنید، در حال حاضر طلا بزرگترین دارایی سطح دنیا هستش که مارکت کپ اون هم حدوداً 20 تریلیون دلار میشه که قیمتش رو اگر نگاه بکنید در حال حاضر الانی که دارم ویدیو رو براتون ضبط می‌کنم، سقف جدیدی در حدود 3000 دلار هم ثبت کرده. حالا اگر یه مقداری پایین‌تر بیایم، می‌بینیم که دارایی‌های بعدی پشت سر طلا قرار گرفتن. مارکت کپ هاشون به اندازه طلا بزرگ نیستش. چرا؟ چون که طلا کم ریسک‌ترین دارایی سطح دنیا به حساب میادش. دارایی‌های دیگه مثل سهام اپل، سهام انویدیا، سهام مایکروسافت، آمازون، اونها رو می‌بینیم پشت سرش حرکت کردن و رتبه دهم هم در حال حاضر بیت کوین رو مشاهده می‌کنیم که با قیمت حدوداً 83,000 دلاری مارکت کپی در حدود 1.65 تریلیون دلار داره. حالا اگر ما نمودار قیمت طلا رو توی چند سال گذشته، توی چند دهه گذشته مورد بررسی قرار بدیم، یه موضوع مهم رو میتونیم ازش متوجه بشیم. اونم اینه که طلا سال 2000 قیمتی در حدود تقریباً 250 دلار تا 300 دلار رو تجربه کرده که بعد از اون تقریباً 25 سال گذشته، 25 سال زمان برده که قیمت طلا تقریباً 10 برابر بشه و امروز ما قیمت طلا رو در حدود 3000 دلار مشاهده بکنیم. پس اگر همین روند قرار باشه که برای بیت کوین هم اتفاق بیفته، بازه زمانی کوتاه مدتی رو نمیتونیم براش در نظر بگیریم. نمیتونیم انتظار داشته باشیم که 1 سال دیگه، 2 سال دیگه، 3 سال دیگه بخواد این اتفاق رقم بخوره. ولی در نهایت بر اساس دیتایی که توی این ویدیو بهتون میگم، میتونیم این نتیجه مهم رو بگیریم که آیا این موضوع اصلا محقق میتونه بشه یا نه. برای بررسی این موضوع کافیه که وارد سایت coinmarketcap.com بشیم، سایت مرجعی که توی حوزه ارز دیجیتال وجود داره. اگر توی این سایت نگاه بکنید، در حال حاضر بیت کوین بزرگترین ارز دیجیتال مارکت به حساب میاد که مارکت کپ 1.65 تریلیون دلاری که قبلا بهتون گفتم بزرگترین مارکت کپ توی این بازار هستش. بعد از اون با اختلاف قابل توجهی ارز دوم بازار که اتریوم هست قرار گرفته، مارکت کپ اون هم در حدود 200 میلیارد دلار هستش. حالا مارکت کپی که برای بیت کوین رقم خورده از ضرب 2 تا عدد به دست میادش. یکی تعداد واحدهای در گردش بیت کوین هستش که الان تعداد اون 19,836,750 عدد بیت کوین هستش که این عدد همینجوری روز به روز هم بیشتر میشه تا در نهایت به عدد 21 میلیون برسه به خاطر فرآیند ماینینگی که روی شبکه بیت کوین برقرار هستش. اگر ما این عدد 19 میلیون و خورده ای رو ضرب در قیمتی که مد نظرمون هستش بکنیم، میتونیم نتیجه بگیریم که آیا اون مارکت کپ میتونه اتفاق بیفته یا نه. مثلا اگر بخوایم نتیجه بگیریم که آیا قیمت بیت کوین میتونه به 150,000 دلار برسه یا نه، باید عدد 150,000 دلار رو ضرب در تعداد واحدهای در گردش فعلی بیت کوین بکنیم که تقریبا 19 میلیون و 800 تومن در نظر میگیرن. میبینیم که به ما مارکت کپی در حدود 4.5 تریلیون دلار میده که اگر این مارکت کپ رو بیایم با دارایی‌های بزرگ در سطح دنیا مورد بررسی قرار بدیم، متوجه میشیم که اگر قیمت بیت کوین بخواد به عدد 150,000 دلار برسه، دومین دارایی برتر در سطح دنیا میشه که یه جورایی دور از ذهن هستش، مگر اینکه طی چند ماه آینده یه سری اتفاقات در سطح دنیا رخ بده که در نهایت سهام‌های بزرگ بین‌المللی مثل اپل، مایکروسافت، انویدیا دوباره رشد بکنن و بیت کوین هم از این موضوع جا نمونه، بیت کوین هم بخشی از اون سرمایه رو به سمت خودش جذب بکنه. توی این قسمت اگر نگاه بکنیم، ما صندوق‌های مختلف ETF بیت کوین رو میتونیم مشاهده بکنیم و ورودی و خروجی این صندوق‌ها رو به شکل
کاملی برامون اینجا نمایش داده. اگر یه مقدار اسکرول بکنیم بیایم پایین، میتونیم این نمودار رو توی حالتهای مختلف مشاهده بکنیم، مثلا به شکل روزانه، هفتگی یا حتی ماهانه، که اگر نگاه بکنی به شکل کلی صندوق‌های ETF بیت کوین طی چند ماه گذشته‌ای که راه اندازی شدن روند مثبتی رو داشتن و پول زیادی به سمت اونها سرازیر شده. اتفاقی که تقریبا 20 سال پیش برای طلا هم افتاد، زمانی که صندوق‌های ETF طلا تصویب شد، حجم سرمایه زیادی به سمت این صندوق‌ها سرازیر شد و در نهایت باعث شد که قیمت طلا امروزی که 25 سال از اون اتفاق میگذره به حدود $3000 برسه. پس با توجه به این دیتاهای مهم ما میتونیم این نتیجه رو بگیریم که طی چند سال آینده قیمت بیت کوین هم در نهایت میتونه عددهای بزرگی در حد $500,000 یا حتی $1,000,000 رو تاچ بکنه. ولی یه موضوع مهمی رو بهش توجه داشته باشید. قیمت $100,000 که برای بیت کوین خیلی‌ها پیش بینی می‌کردن، در نهایت اون تایمی که براش در نظر گرفته بودن سالی مثل 2018 یا سالی مثل 2020 رقم نخوردش. سال 2024 2025 بود که بیت کوین تونست در نهایت قیمت $100,000 رو به خودش ببینه. چرا؟ چون که عدد $100,000 یه عدد رند هست که یه جورایی یه بار روانی داره. خیلی وقتا معامله‌گرها یا نهنگ‌های بازار، سرمایه‌گذارهای بزرگ اجازه نمیدن که بازار این عدد رو به خودش ببینه. چرا؟ چون اوردرهای بزرگی روی این عدده چه در سمت فروش چه در سمت خرید ثبت میشه. برای $1,000,000 هم دقیقاً همین اتفاق رقم میخوره. ممکنه من الان بهتون بگم که ظرف 10 سال آینده با توجه به روندی که در پیش داریم ممکنه که قیمت بیت کوین این عدد رو تاچ بکنه، ولی یه تلرانس زمانی رو شما باید برای اون در نظر بگیرید که در نهایت بر اساس اتفاقات مختلفی که در سطح دنیا هستش یه مقداری کمتر و بیشتر زمان ببره که قیمت بیت کوین به عدد $1,000,000 خودش برسه. نمودار دیگه ای که باز ما میتونیم اون رو بررسی بکنیم، اون رو هم ملاک قرار بدیم، حجم کلی پولی هستش که در سطح دنیا وجود داره. اگر نگاه بکنید این نمودار از سال 2000 که تقریبا همون سالهایی هستش که ETF های طلا تصویب شد، روند رو به رشد شدیدی رو پیدا کردش که در نهایت به این عددی که اینجا دارین مشاهده میکنین تونسته برسه. که اگر ما این نمودار رو باز با طلا بیایم مقایسه بکنیم، با قیمت طلا بیایم اون رو مورد بررسی قرار بدیم، میبینیم که توی 20 سال گذشته قیمت طلا یه جورایی شباهت زیادی به نمودار حجم کل پولی دنیا داره و بر اساس اون اگر همین نمودار رو با قیمت بیت کوین هم مقایسه بکنیم می‌بینیم که توی سالهای اخیر که حجم پول در گردش دنیا بیشتر و بیشتر شده، تورم توی کشورهای مختلف من جمله خود کشور آمریکا روند افزایشی داشته، ارزش پول کشورهای مختلف من جمله دلاری که خیلی ها داخل ایران به عنوان سرمایه گذاری دارن ازش استفاده میکنن کاهش پیدا کرده. همه این تیکه های پازل رو اگر کنار هم دیگه قرار بدیم می‌بینیم که در نهایت اقبال سرمایه‌گذارها به سمت دارایی‌هایی که پتانسیل رشد دارن خیلی بیشتر شده که یکی از اون دارایی‌های کم ریسک تو سالهای اخیر طلا بوده، به خاطر اینکه دیگه روند رو به رشد خودش، روند پرپتانسیل خودش به نسبت سالهای اخیر رو دیگه یه جورایی از دست داده. دارایی جدیدی مثل بیت کوین میتونه این فضا رو برای خیلی‌ها فراهم بکنه. خیلی‌ها میتونن سرمایه خودشون رو به سمت بیت کوین سرازیر بکنه. کما اینکه ما توی هفته ها و ماه های اخیر هم صحبت های زیادی داشتیم از سران کشورهای مختلف که دنبال اینن که ذخایر استراتژیک بیت کوین و ارزهای دیجیتال رو برای خودشون راه اندازی بکنن. حجم زیادی بیت کوین و ارزهای دیجیتال بزرگ مثل اتریوم خریداری بکنن، داخل صندوق‌هاشون نگهداری بکنن که در نهایت از کشورهای توسعه یافته دنیا جا نمونه. اتفاقی که باز توی دهه‌ها و سده‌های گذشته برای طلا هم رخ دادش. خیلی از کشورهای بزرگ رفتن به سمت اینکه ذخایر استراتژیک طلا داشته باشن. همین الان هم می‌بینیم که کشوری مثل چین حجم زیادی طلا تو سالهای اخیر خریداری کرده و یکی از دلایلی که باعث شده قیمت طلای جهانی در نهایت رشد پیدا بکنه همین موضوعات مهم و کلیدی هستش که بر اساس تحلیل و پیش بینی که روی طلا توی این ویدیو بهتون گفتم، اگر همین موارد رو برای بیت کوین هم مورد بررسی قرار بدیم می‌بینیم که پتانسیل $1,000,000 شدن قیمت بیت کوین طی 10 تا 15 سال آینده به شدت بالا هستش و چیز خیلی عجیبی نیستش. چرا؟ چون اگر ما دیتای سایت
8marketcap.com رو مورد بررسی قرار بدیم، می‌بینیم که طی سال‌های گذشته حجم دارایی‌ها و حجم پولی که در سطح دنیا بوده بیشتر و بیشتر شده. از طرفی تو سال‌های گذشته، تو دهه‌های گذشته، اقبال مردم به سمت دارایی‌هایی که ماهیت دیجیتال دارن خیلی بیشتر و بیشتر شده. افراد خیلی دیگه دنبال این نیستن که دارایی‌های فیزیکی برای خودشون خریداری بکنن، مخصوصا نسل جوان، اونهایی که توی دهه‌های جوانی خودشون دارن سر میکنن. پس با توجه به نکات و مواردی که توی این ویدیو بهتون گفتم، پتانسیل 1,000,000 $ شدن برای بیت کوین وجود داره، ولی توی چند سال آینده نباید نگاه این شکلی رو به بیت کوین داشته باشید. بیت کوین میتونه یه دارایی امن در عین حال دارایی پرپتانسیل برای شماها باشه که اگر دنبال اینی که داخل ایران سرمایه خودتون رو حفظ بکنید، از طرفی یه رشد سرمایه خوب هم روی دارایی خودتون تجربه بکنید، یکی از اون دارایی هایی که میتونید داخل سبد سرمایه خودتون داشته باشین خود ارز بیت کوین هستش. امیدوارم از مطالبی که توی این ویدیو بهتون گفتم نهایت استفاده رو برده باشین. این ویدیو رو حتما با دوستان خودتون شیر بکنید که اونها هم جواب این سوال مهم خودشون رو بتونن دریافت کنن.